درود و مهر به همه شما دوستان و همراهان من. امیدوارم حال دلتون خوب باشه. اسم من فرازه و خوش اومدین به کانال راز. من اینجا انرژی خوانی و حافظ خوانی انجام میدم و همیشه تلاشم این بوده که از دل کلام حافظ پیامی به گوشت برسونم که چاره‌گشای چالش‌های روزمره من و تو باشه. امروز قراره با هم یه فال حافظ بگیریم، قراره یه نگاهی ببریم تو دل کلام حافظ که به اندازه خودمون سهم خودمون رو از اون غزل بگیریم که یه کمی بتونیم راحت تر و خوشبینانه تر و امیدوارانه تر مسیر زندگی رو ادامه بدیم. یه نفس عمیق بکش، توی ذهن خودت نیت کن، یعنی اینکه تصور کن، تجسم کن، تخیل کن هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. خب اگر نیت کردی، آماده ای؟ بریم سراغ پیام امروز از لسان غیب حافظ شیرازی. خب غزل میگه که چه بودی ار دل آن ماه مهربان بودی، که حال ما نه چنان بودی ار چنان بودی. بگفتمی که چه ارزد نسیم طره دوست، گرم به هر سر مویی هزار جان بودی. برات خوشدلی ما چه کم شدی یارب، گرش نشان امان از بد زمان بودی. گرم زمانه سرافراز داشتی و عزیز، سریر عزت آن خاک آستان بودی. ز پرده کاش برون آمدی چو قطره اشک، که بر دو دیده ما حکم او روان بودی. اگر نه دایره عشق راه بربستی، چو نقطه حافظ سرگشته در میان بودی. خب بریم با هم سراغ ابیات این غزل، ببینیم چی تو دل خودش داره. تو بیت اولی که میگه چو بودی ار دل آن ماه مهربان بودی، که حال ما نه چنین بودی ار چنان بودی. حافظ داره قر میزنه، میگه اگر اون عشق مهربون یکم دلش با من راه بود و ازمون این نبود که الان توی این داستان، توی این مصیبت بخوایم دست و پا بزنیم. یه جورایی داره به سبک خودش داره قر میزنه و از حال و هوای اون روز خودش داره برای من و تو قصه میگه. بیت دوم میگه اگه لازم باشه به خاطر نسیم موی یار هزار بار میمیرم و زنده میشم. و میگه میارزه چنین معامله‌ای. نسیم موی یار، ببین چقدر عاشقه که حتی باد موهای معشوقش براش از زندگی مهمتره. یعنی همون که میگه یک نگاهش به همه دنیا برام میارزه. تو بیت سوم میگه خدایا مگه چی میشد یه ذره امنیت میدادی به این عشق، یه ذره حس امنیت میکردم. این همون حالیه که عشق هست، هیجان هست، ولی دلت آروم نیست، اون امنیتی که دلت میخواد باهات نیست. حافظ داره قر میزنه با زبون شعر خودش. بیت چهارمو اینجوری میگه اگر روزگار منو عزیز میکرد، بازم بزرگترین افتخارم این بود که خاک کف پای یار باشم. حتی اگر شاهم بودم بازم دوست داشتم برای عشقم خاک بودم. و چیزی که حافظ رو متمایز میکنه اون تمثیل هایی هستش که به کار میبره. بعضی موقع با خودت فکر میکنی که این چجوری به ذهنش رسید. میگه که ای کاش یار مثل یک اشک از پشت پرده میومد بیرون، چون هر حکمی که داشت حضورش روی چشم من بود. میگه حتی اگر امروز نیست ولی همه جا حضورش حس میشه. توی کادر تصویر من هست، ممکنه چشمام بسته باشه ولی رخ یار رو میبینم. توی
بیت ششم و آخره که میگه اگر این عشق لعنتی انقدر راه رو نمیبست، منم مثل یک نقطه آروم توی این دایره بودم، ولی الان مثل فرفره سرگردونم. خلاصه اینکه حافظ هم مثل ما عشق رو بیشتر یک معما میدونه تا آرامش. بریم با هم ببینیم چی دستگیرمون میشه برای امروز من و تو. نکته‌ای که در ابتدا به ذهنم میرسه راجع به این غزل اینه که حافظ توی این شعر هم داره از سختی‌های عشق حرف میزنه، هم از زیباییاش. یه جورایی میگه عشق مثل یک تیغ دولبه است، از یه طرف دلمون رو گرم میکنه و از یک طرف دیگه دلمون رو میسوزونه. چند تا نکته مهم میشه ازش درس گرفت. اینکه هیچ عشقی بی درد سر نیست، هیچ هدفی بی درد سر نیست. اگر سودای به دست آوردن هدفی داری، شغلی داری، مهاجرتی داری، بدون درد سرهای خودشم داره و چه بسا واقعا هستن اطرافمون کسانی که چقدر سرمایه داره، چقدر املاک داره، چقدر داستانهای عجیب و غریبی داره که ممکنه مورد حسرت خود ما هم واقع بشه، قبطه بخوریم به حالشون، ولی میبینی یه سری گرفتاری ها هم داره و تو میدونی من دارم از چی حرف میزنم. هیچ عشقی بی درد سر نیست. همیشه وقتی کسی رو دوست داری یا به یه چیزی دل میبندی، حتی یک آرزو یا یه هدف چالش هم باشه. حافظم مثل ما گیر همین قضیه است. کاش این عشق یکم راحت تر بود، کم درد سرتر بود، در دسترس تر بود. توی بیت سوم حافظ از خدا میپرسه مگه چی میشد یه ذره آرامش به این عشق میدادی؟ ما آدم ها فقط عشق و هیجان رو نمیخوایم، یک پناه، یک حس اطمینان هم میخوایم. اگر بخوام ساده تر بگم این که میگه یک رابطه خوب فقط پرشور نیست، باید بشه توش نفس راحت کشید. و این رو هم باید اضافه کنم که حافظ میگه گاهی برای عشق باید غرور رو کنار بذاری. حافظ میگه حتی اگر عزیز و بزرگ هم باشی، باز بهترین افتخارم اینه که برای تو خاک آستانت باشم. یعنی این عشق واقعی جاهایی میطلبه که تو کوتاه بیای و از خودگذشتگی داشته باشی، حتی اگر غرورت بشکنه. عشق همیشه یکم معما داره. اون دایره و نقطه آخر غزل خیلی معنا داره. میگه عشق یه دایره است و ما مثل نقطه وسطش هستیم. همیشه یه جور سرگشتگی داریم، یعنی هیچ وقت همه چیز عشق رو نمیفهمیم و شاید هم قرار نیست بفهمیم. همیشه یک علامت سوال ممکنه پس ذهنمون باشه. پس اگر بخوام یک جمع‌بندی بکنم پیام امروز رو برای تو رفیق جانم، اینه که اگه توی زندگیت عشقی داری، چه عشقی به یک آدم، چه عشق یک هدف، یک شغل، یک رویا، بدون که سختی ها بخشی از مسیره. این سختی ها دلیل نمیشه که اون عشق اشتباه باشه، بلکه نشونه اینه که داری تجربه میکنی، داری رشد میکنی و ارزش چیزی که دنبالش هستی و بیشتر میفهمی. حافظ با همه شکایاتش باز هم در آخر عشق رو رها نمیکنه. این پیامیه برای امروز من و تو. گاهی باید با همه سختی ها عشق رو پذیرفت، چون همین عشق به زندگی ما معنا میده. این بود پیام امروز. ممنونتم که صبوری کردی تا انتهای این پادکست با من همراه بودی. اگر به تازگی وارد چنل شدی، من بر حسب ادب و وظیفه بهت خیر و مقدم میگم. اگر از دوستان قدیمی من هستی که میدونی اگر نکته‌ای، سوالی توی تفسیر غزل ذهنتو درگیر کرده باشه، میتونی از طریق آیدی تلگرام که توی توضیحات این ویدیو هست با من در ارتباط باشی.
و چقدر لازمه که اینو به خودم و به خودت بگم که بعضی موقع دل آدم تار میشه، مثل شبی که نه ماه داره نه ستاره، ولی یادمون باشه همین شب تار مقدمه طلوعه. خدا هنوز صدامونو میشنوه، نقشه هاش همیشه از دردهامون بزرگتره. تو فقط آروم باش و بمون، چون روزهای روشن با نوری که فکرش هم نمی کنی تو راهن. پوینده باشی و پایدار.